درود و مهر به همه شما عزیزان و همراهان دلاگاه. با یکی دیگه از لطیفترین و عمیقترین غزلهای خواجه شمس الدین محمد حافظ شیرازی همراه شما هستم. غزلی که با نوای سحرگاهی بلبل آغاز میشه و آروم آروم پرده از راز عشق و وفا و ریا و حقیقت زندگی بر می داره. حافظ تو این غزل فقط شعر نمیگه، از زخمی حرف میزنه که همه ما توی زندگی تجربه کردیم، از امیدی که به آدم ها بستیم، از وفایی که ندیدیم، از رنجی که از نزدیکترین آدم های خود دیدیم و در نهایت از رسیدن به حقیقتی که روح انسان رو آزاد میکنه. پس اگر دلت یک کمی خسته است، اگر از آدم ها دلگیری، اگر احساس میکنی دنیا اون طوری که باید باهات مهربون باشه نبوده، تا پایان این غزل با من همراه باش، چون حافظ حرفایی برای آروم کردن دل تو داره. من سکوت میکنم تا تمرکز کنی، تجسم کنی، تخیل کنی، تصور کنی هر آنچه که در انتظار به دست آوردنش هستی. غزل 130 حافظ میگه: سحر بلبل حکایت با صبا کرد، که عشق روی گل با ما چه ها کرد. از آن رنگ رخم خون در دل افتاد، و از آن گلشن به خارم مبتلا کرد. غلام همت آن نازنینم، که کار خیر بی روی و ریا کرد. من از بیگانگان دیگر ننالم، که با من هر چه کرد آن آشنا کرد. گر از سلطان طمع کردم خطا بود، ور از دلبر وفا جستم جفا کرد. خوشش باد آن نسیم صبحگاهی، که درد شب نشینان را دوا کرد. نقاب گل کشید و زلف سنبل، گره بند قبای غنچه وا کرد. به هر سو بلبل عاشق در افغان، تنعم از میان باد صبا کرد. بشارت بر به کوی می فروشان، که حافظ توبه از زهد ریا کرد. وفا از خواجگان شهر با من، کمال دولت و دین بوالوفا کرد. بریم سراغ تعبیر و تفسیر و فال این 10 بیتی از حافظ شیرازی. توی بیت اوله که حافظ داره میگه هنگام سحر بلبل با باد صبا درد و دل میکرده و از رنجی میگفته که عشق، اون عشقی که به گل داشته به سرش آورده. اون رنجیه که داشته تحمل میکرده. بلبل نماد عاشق و گل نماد معشوق. در حقیقت حافظ از زبون بلبل درد عاشقی رو روایت میکنه، عشقی هم که زیباست و هم ویرانگر. پیام این بیت اینه که عشق واقعی همیشه با رنج همراهه. کسی که عاشق میشه دیگه اون آرامش سابقو نداره. از آن رنگ رخم خون در دل افتاد، و از آن گلشن به خارم مبتلا کرد. حافظ میگه از شدت اندوه انگار صورتم زرد و رنگ پریده شده و اون باغ زیبایی که روزی آرامش من بود اکنون گرفتار خار و رنج کرده. گاهی چیزی که روزی مایه شادی ما بوده تبدیل به منبع درد ما میشه. آدم ها، خاطره ها یا حتی آرزوهایی که روزی دوستشون داشتیم ممکنه بعدها ما رو زخمی کنه. غلام همت آن نازنینم، که کار خیر بی روی و ریا کرد.
تو این بیت حافظ ناگهان از درد عشق میگه و از انسانی بزرگ سخن میگه، کسی که خوبی میکنه و بدون اینکه تظاهر و ریا داشته باشه. حافظ میگه من بنده شخصیت چنین انسانی هستم که بدون منت کاری رو انجام بده. یکی از عمیق‌ترین پیام‌های این غزل ارزش انسان به صداقتشه، نه به ظاهر معنوی و نمایش خوبیاش. من از بیگانگان دیگر ننالم که با من هر چه کرد آن آشنا کرد. این همون حقیقتیه که خیلی از انسان‌ها تو زندگی تجربه کردن. بیشتر دردهای ما از کسایی که بهشون اعتماد کردیم. گر از سلطان طمع کردم خطا بود، ور از دلبر وفا جستم جفا کرد. اگر از قدرتمندان انتظار کمک داشته باشی اشتباه داری میکنی. اگر کسی که خیلی توی یک جایگاه خاصیه و تو چشم داشتی به این داری که روزی دست تو بگیری، این کار اشتباه است. اگر از معشوق انتظار وفاداری داشتم، اونم که در حقم جفا کرد. حافظ داره درباره یک کلمه در رابطه با یک موضوعی تحت عنوان توقع هشدار میده. بخش بزرگی از رنج انسان‌ها از انتظارهایی میاد که از دیگران داره و این کلمه توقع همون قانون‌های نانوشته‌ای که تو ذهن منه که من از دیگران تو ذهنم انتظار دارم، در صورتی که حتی اصلا اون از این ماجرا با خبر نیست. خوشش باد آن نسیم صبحگاهی که درد شب نشینان را دوا کرد. حافظ نسیم صبحگاهی رو ستایش میکنه، نسیمی که اندوه شب زنده‌داران عاشق غمگین و آروم میکنه. تو این بیت صبح نماد امیده، بعد از هر شب تاریک روشناییه. نقاب گل کشید و زلف سنبل گره بند قبای غنچه وا کرد. صبح از راه رسید، گلها شکفتند و طبیعت جون گرفت. این بیت تصویری از زنده شدن جهان بعد از تاریکیه. گویی حافظ میگه زندگی همیشه راهی رو برای دوباره شکفتن پیدا میکنه. به هر سو بلبل عاشق در افغان، تنعم از میان باد صبا کرد. در همه جا صدای ناله های بلبل عاشق بلنده و باد صبا این نغمه ها رو توی فضا پخش میکنه. حافظ نشون میده که عشق درد مشترک همه انسان هاست. هیچ دلی نیست که از عشق زخمی نشده باشه. بشارت بر به کوی می فروشان که حافظ توبه از زهد ریا کرد. حافظ میگه خبر بده به می فروشا که من دیگه زهد و پرهیزکاری ریاکارانه رو کنار گذاشتم. توی شعر حافظ می اغلب نماد حقیقت، آزادی و اون عشق الهی رو داره و زهد و ریا یعنی دینداری ظاهری و فریبکارانه. حافظ انسان رو دعوت میکنه به صداقت، نه نمایش. وفا از خواجگان شهر با من کمال دولت و دین بلوفا کرد. حافظ در پایان از شخصی وفادار و بزرگوار یاد میکنه که برخلاف دیگران با اون مهربان بوده و وفادارش بوده. بعد از تمام تلخی‌ها هنوز انسان‌های خوب هم در دنیا وجود دارن و همین امید به زندگی، همین افکار مثبته که زندگی رو قابل تحمل میکنه. راز بزرگ این غزل شناخت حقیقت انسان و رهایی از فریب و ظاهره. حافظ میگه دنیا پر از ادعاست. خیلی از آدم‌ها چهره مهربون دارن اما در باطن وفادار نیستن. بعضیا لباس معنویت میپوشن اما دلشون خالی از عشق و صداقته. اما در میون تمام این تلخی‌ها هنوز نسیم امید میوزه. هنوز انسان‌های پاک وجود دارن. هنوز عشق میتونه انسان رو زنده نگه داره. حافظ به ما یاد میده
کمتر توقع داشته باشیم، فریب ظاهر آدم‌ها را نخوریم و مهمتر از همه خودمون انسانی صادق و بی‌ریا باشیم. این غزل برای انسان امروز پیامش پرواضح اینه که در دنیایی که همه در حال نمایش دادن خودشون هستن، صداقت کمیابترین گنج دنیاست. و اگر نیتی داشتی که میخوای فال این غزل رو بشنوی، اینه که غزل نشون میده که دلت مدتی زخمیه، مدتیه که بی‌وفایی و ناامیدی دیدی. شاید از کسی انتظار محبت داشتی اما سردی دیدی. شاید به آدمی اعتماد کردی که قدر قلبتو ندونسته و شاید مدتیه که احساس میکنی دنیا اونطوری که باید با تو همراه باشه نبوده. حافظ میگه این رنج پایان راه تو نیست. نسیم صبحگاهی نشونه گشایشه. دوران سنگینی و غم آروم آروم رو به پایانه و خبرهای تازه‌ای در راهه. اگرچه این روزا دلت خسته است اما نوری در افق زندگیت دیده میشه. حافظ تو رو دعوت میکنه که از آدمهای ریاکار فاصله بگیری. هر لبخند نشونه محبت نیست و هر ادعایی نشانه صداقت نبود و نیست. دل خودتو ارزون در اختیار هر کسی قرار نده. این فال نشونه ای از بازگشت آرامشه. شخصی با نیت پاک یا خبری امیدوار کننده میتونه حال دل تو رو بهتر کنه، اما شرطش اینه که از گذشته رها بشی و کینه ها رو زمین بذاری. اگر نیتی در دل داری، حافظ میگه با صبر و آرامش ادامه بده، عجله نکن. بعضی از اتفاقها زمانی رخ میده که جهان برای اون آماده شده باشه و بدون بعد از هر شب طولانی صبحی است و بعد از هر دل شکستگی حکمتی پنهان شده که روزی میتونی متوجه اون ماجرا و راز اون حقیقت بشی. و این بود پیام امروز. با هم دیگه یه بار دیگه از نجواهای عاشقانه و عارفانه حافظ گفتیم. و اگر این غزل به دلت نشست، اگر تعبیر و تفسیرش چیزی بود که برات امیدوار کننده بود، خواهشم اینه که لایک یادت نره، چنل رو سابسکرایب کن و با معرفی این کانال به دوستانت باعث میشی که بزرگتر بشیم. اینو از سپهری بگم و برم. زندگی راز بزرگی است که در ما جاری است. زندگی فاصله اومدن و رفتن ماست. رود دنیا جاری است. زندگی آبتنی کردن در این رود است. زندگی وزن نگاهی است که در خاطره ها میماند. شاید این حسرت بیهوده که بر دلداری شعله گرمی امید تو را خواهد کشت. زندگی درک همین اکنون است. تو نه در دیروزی و نه در فردایی. ظرف امروز پر از بودن توست. شاید این خنده که امروز دریغش کردی آخرین فرصت همراهی با امید است. تو نه در دیروزی و نه در فردایی. ظرف امروز پر از بودن توست. پوینده باشی و پایدار.